وای بچه ها ببینید چه درختای خوشگلی، چه حیوانای بامزه‌ای. وای چقدر همه جا سبزه. فقط الان فصل تابستون، خیلی هوا گرمه. اوه کور شدم، چقدر خور. وای بچه ها ببینید چه درختای خوشگلی، چه حیوانای بامزه‌ای. وای چقدر همه جا سبزه. فقط الان فصل تابستون، خیلی هوا گرمه. اوه کور شدم، چقدر خورشید، چقدر با شدت میتابه. وای واقعا هوا گرمه. اوه اصلا این چیه؟ این چه وضعیه؟ اصلا برای چی باید خورشید باشه؟ کاش خورشید نبود. وای چقدر سرد داره میشه. وای خیلی هوا داره سرد میشه، پاهام داره یخ میزنه. چرا درختها خوش شدن؟ اوا همه چی داره یخ میزنه که اون